نامش محمد بود و بر اساس منابع نزدیک به روزگار او لقبش شمس‌الدین، اما همه او را با تخلص حافظ می شناختند. خواجه شمس‌الدین محمد حافظ شیرازی سال 727 هجری قمری در شیراز متولد شد. پس از مرگ پدرش در خردسالی به همراه مادرش در شیراز ماند و روزگارشان به تهیدستی می گذشت. به همین دلیل پس از چندی در یک نانوایی به خمیرگیری مشغول شد. بعد از آن در سالهای نوجوانی و آغاز جوانی از نسخه های خطی رونوشت برمی داشت. اما پیش از 30 سالگی نخستین گام های شاعرانه اش را با اهدای برخی اشعار به قوام الدین حسن که وزیر شاه ابو اسحاق اینجو بود به عنوان مدیح سرا برداشت. حافظ در شمار عالمان علوم شرعی بود، اما هیچگاه به تشکیل مجلس درس نپرداخت، بلکه از راه وظیفه دیوانی ارتزاق می‌کرد و گاه نیز به مدح پادشاهان می‌پرداخت. از پادشاهان زمان او که حافظ گاهی آنها را مدح می‌کرد می‌توان به ابو اسحاق اینجو، مبارزالدین مظفری و شاه شجاع اشاره کرد. حافظ از بزرگترین غزلسراهای زبان فارسی است. شهرتش به حافظ از آن روست که حافظ قرآن بوده و بیشتر ابیاتش ترجمان مفاهیم قرآنی است. حافظ شناسان معتقدند که حافظ از استادان علم قرائت قرآن بوده و 14 روایت مختلف قرآن را از بر داشته و با استناد به برخی ابیاتش بر علاقه او به اهل بیت تأکید کردند. او به عنوان یکی از تأثیرگذارترین شاعران تاریخ ایران شهرتش به قدری بر سر زبانها افتاد که در قرن 18 و 19 بیشتر غزلیاتش به زبانهای مختلف خارجی ترجمه شد. تفعل به شعر حافظ نیز ریشه‌ای دیرینه در فرهنگ ایران دارد. به سبب همین ویژگی است که برخی حافظ و دیوانش را به صفاتی چون لسان الغیب و ترجمان الاسرار توصیف کردند. این شاعر بلند آوازه در سال 792 هجری قمری درگذشت و اولین آرامگاه بر مزارش در سال 855 هجری قمری پس از تسخیر شیراز به دست ابوالقاسم بابر تیموری به فرمان وزیرش مولانا محمد معمایی ساخته شد.